An exhibition was held on a street in Kabul on Wednesday to protest against the United States for freezing nearly $10 billion assets of Afghanistan's central bank. همی فقر و امید مردم افغانستان است. برای که جهانی‌ها بکشیم و این دفعه همی پولای بلاک شده مردم افغانستان. این دفعه خواستیم که از زبان عکس، از زبان هنر سر جامعه جهانی صدا کنیم. دیگه تقاضای ما از جامعه جهانی است که پولای بلاک شده مردم افغانستان ایده باز بسازن. U.S. President Joe Biden issued a decree in February allocating $3.5 billion of the frozen sum to the 9/11 victims' families, and earmarking another $3.5 billion to humanitarian assistance in Afghanistan. The decision has been widely condemned in Afghanistan. کشور ما شما در 50 دهه اخیر دچار یک سلسله نابسامانی‌ها مشکلات بود که البته این نابسامانی‌ها مشکلات از بیرون بر ما وارد شده بود و این تحمیلی بوده. 100% من این نوع حرکت‌ها را خوشبین هستم و تاثیرگذار بوده میتونه و کشوری که پولهای ما را به شکل جبر و زور گرفتن مزدود ساختن و باید پولهای ما را دوباره بر ما بسپارن چون این حق ماست.